أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئے ہم نورانی قاعدہ تختی نمبر 5 صفحہ نمبر 9 حصہ اول کی مشق کرتے ہیں. سین دو زبر سن، سین دو زیر سن، سین دو پیش سن، سن سین سن. سین دو زبر سن، سین دو زیر سین، سین دو پیش سن. صاد دو زبر سن، صاد دو زیر سین، صاد دو پیش سن، سن سین سن. صاد دو زبر سن، صاد دو زیر سین، صاد دو پیش سن. تا دو زبر تن، تا دو زیر تین، تا دو پیش تن، تن تین تن. تا دو زبر تن، تا دو زیر تین، تا دو پیش تن. دال دو زبر دن، دال دو زیر دین، دال دو پیش دن، دن دین دن. دال دو زبر دن، دال دو زیر دین، دال دو پیش دن. طا دو زبر طن، طا دو زیر طین، طا دو پیش تن، طن طین تن. طا دو زبر طن، طا دو زیر طین، طا دو پیش تن. را دو زبر رن، را دو زیر رین، را دو پیش رن، رن رین رن. را دو زبر رن، را دو زیر رین، را دو پیش رن. نون دو زبر نن، نون دو زیر نین، نون دو پیش نن، نن نین نن. نون دو زبر نن، نون دو زیر نین، نون دو پیش نن. لام دو زبر لن، لام دو زیر لین، لام دو پیش لن، لن لین لن. لام دو زبر لن، لام دو زیر لین، لام دو پیش لن. ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضین، ضاد دو پیش ضن، ضن ضین ضن. ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضین، ضاد دو پیش ضن. یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش ین، ین ین ین. یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش ین. ایک دفعہ پھر ہم تکرار کریں گے. سین دو زبر سن، سین دو زیر سین، سین دو پیش سن. صاد دو زبر سن، صاد دو زیر سین، صاد دو پیش سن. تا دو زبر تن، تا دو زیر تین، تا دو پیش تن. دال دو زبر دن، دال دو زیر دین، دال دو پیش دن. طا دو زبر طن، طا دو زیر طین، طا دو پیش تن. را دو زبر رن، را دو زیر رین، را دو پیش رن. نون دو زبر نن، نون دو زیر نین، نون دو پیش نون. لام دو زبر لن،
لام دو زیر لین، لام دو پیش لن، ضاد دو زبر ضن، ضاد دو زیر ضن، ضاد دو پیش ضن، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون۔ انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم اگلا سبق پیش کریں گے۔